سلام دوستان خوبم. امروز برایتان طرز تهیه بولانی مکزیکویی را میگم. ابتدا یک دانه پیاز میده میکنیم. بعد مقدار بسیار کم روغن به دیگ علاوه کرده. سپس گوشت کوبیده شده را میندازیم. گوشت را خوب شور داده و بالای روغن سرخ می نماییم. بعداً پیاز میده شده را میندازیم و خوب سرخش میکنیم. بعداً سس بادنجان رومی را میندازیم و بعد مصالحجات اضافه میکنیم. پاپریکا، مرچ سرخ کوبیده شده، پارسلی و بعد خوب شورش میدهیم تا به هم مخلوط گردد. زیره کوبیده شده، مرچ سیاه و نمک علاوه میکنیم. بعد از مخلوط شدن مصالحجات مدت 5 دقیقه سرپوش دیگ را میگذاریم تا گوشت کوبیده شده خوب پخته شود. گوشت کوفته شده ما کاملا آماده هست. حالا بالای ظرف علاوه میکنیم. بعدا یک روی نان پرکی را چرب میکنیم. روی دیگر نان پرکی را دور میدیم. بعد مقدار پنیر میگذاریم. سپس از گوشت آماده شده بالایش علاوه میکنیم. دوباره مقدار از پنیر بالایش میگذاریم. بعداً سرش بسته کرده و بر روی تابه میگذاریم تا یک رویش پخته شود. بعد دور میدهیم تا روی بعدیش پخته شود. حالا بولانی کوفته مکزیکویی آماده صرف است. سالاد اوکادو را که ما آماده ساختیم مزه خاص می دهد همراه بولانی مکزیکویی. دوستان عزیز، لایک و سابسکرایب چینل را فراموش نکنید تا از غذاهای بعدی که آماده می کنم آگاه شوید. تشکر.